من از بازار 3 لیتر عرق نعنا خریدم و تو سایت مستعمل فروختم 14 و 300. فقط چیزی که هست نمیدونم الان چه جوری باید ارسالش کنم. من الان بهتون میگم باید چیکار بکنید. فقط یه بار دیگه توضیح میدین که تا الان دقیقاً چیکار کردین؟ بله حتما. ما این هفته عرق نعنا فروختیم. در واقع 3 لیتر خریدیم 285 تومن. تو بطری‌های 1 لیتری بسته‌بندیش کردیم فروختیم 3 و 400. یعنی 300 تومن گذاشتین، 14 و 200 برداشتین، 4600% سود. چند روز طول کشید فروش بره؟ ببینید ما تقریبا 8-9 روز پیش گذاشتیم تو سایت مستعمل. دیشب دیدم یه خانم هندی تو امارات کل 3 کیلو رو خریده ازم. یعنی شما 3 لیتر عرق نعنای ایرانی رو تو سایت مستعمل فقط توی 8 روز تونستین 14 و 200 بفروشین؟ پولتون هم از طریق اسپی نقد کردین دیگه، درسته؟ بله صبح واریز شد. خیلی هم عالی. میتونید از قسمت اصل اکسپرس برای ارسال بسته‌تون استفاده کنید. خیلی راحت هم میتونید انجامش بدید. مرسی، متشکرم. من بعداً با شما تماس میگیرم. با هم یه مثال عینی رو دیدیم. حالا اگر شما هم میخواید لیست محصولاتی که میشه از داخل ایران با کمترین قیمت خرید و با بالاترین قیمت ممکن به کشورهای عربی فروخت رو به صورت کاملا رایگان در اختیارتون بذارم، همین الان عدد 4 رو کامنت کنید.